چطور ممکنه یه مغازه کوچیک و گمنام تو سیاتل امریکا که فقط دونه قهوه خام میفروخت تبدیل بشه به یه امپراتوری عظیم با 38,000 شعبه در سراسر جهان که روزانه میلیون‌ها دلار پول پارو میکنه؟ امروز میخوام راز موفقیت برند استارباکس رو براتون توضیح بدم، اما قضیه اصلا ربطی به طعم قهوه یا کافئینش نداره. راز اونا یه استراتژی فوق‌العاده هوشمندانه بیزینسی به اسم مکان سومه که سبک زندگی مردم دنیا رو کلا عوض کرد. امروز توی وبX24 میخوایم به صورت کاملا مستند فرایند فکری و استراتژی‌های مخفی استارباکس رو زیر و رو کنیم و ببینیم چطور بازار جهان رو فتح کردن. قبل از اینکه زنجیره این داستان و فرایند فکری مدیر عامل افسانه‌ای اونها رو شروع کنیم، لطفاً اگه برای اولین بار ما رو میبینید همین الان چنل وبX24 رو سابسکرایب کنید، این ویدیو رو لایک کنید و برام تو کامنت ها بنویسید که شما وقتی میخواید با دوستانتون قرار بذارید کجا رو انتخاب بکنید، کافه یا خونه. اشتراک گذاری این ویدیو با دوستای علاقه‌مند به حوزه کارآفرینی به رشد چنل ما کمک خیلی زیادی میکنه و باعث دیده شدن بیشتر این ویدیو و جذب افراد علاقه‌مند به این حوزه میشه و در نتیجه خانواده وبX24 بزرگتر میشه و با توان و امید بیشتری مستندهای تجاری و تجربه‌های موفقیت و شکست افراد و کمپانی‌های بزرگ رو براتون آماده میکنه. اگر هم در حال حاضر مشغول کار هستید میتونید نسخه صوتی این مستند رو از طریق پلتفرم‌های اسپاتیفای، اپل پادکست و کست باکس چنل وبX24 بشنوید. لینک های پلتفرم‌های مربوطه رو توی دیسکریپشن براتون پین میکنیم تا به راحتی روش کلیک کنید و با خیال آسوده بشنوید. بریم سراغ اصل داستان. برای اینکه بفهمیم استارباکس چطور به اینجا رسید باید برگردیم به سال 1971 تو شهر سیاتل امریکا. صاحبان اصلی استارباکس تا دوست بودن که یکیشو معلم انگلیسی بود، یکیشو معلم تاریخ و اون یکی نویسنده بود. براشون یه چالش پیش اومد. اونها عاشق قهوه با کیفیت بودن، اما تو امریکا اون زمان اصلا قهوه خوب پیدا نمیشد و مردم یه مایه بیکیفیت و آبکی رو به اسم قهوه میخوردن. پس اومدن یه مغازه کوچیک رو انداختن به اسم استارباکس. اما جالبیش اینجاست که استارباکس اولیه اصلا قهوه آماده مثل اسپرسو یا کاپوچینو دست مردم نمیداد. اونا فقط دونه‌های قهوه مرغوب رو از جاهای مختلف دنیا می آوردن، خودشون بسته‌بندی می‌کردن یا به صورت کیلویی عرضه می‌کردن. بیزینسشون خیلی خوب و سوده بود، اما اصلاً پتانسیل میلیاردی شدن نداشت و سالها یک کسب و کار محلی کوچیک باقی موند تا اینکه یه آدم جدید وارد بازی شد. سال 1982 یه بازاریاب جوان و پرتلاش و نابغه به اسم هاوارد شولتز به عنوان مدیر مارکتینگ وارد این شرکت کوچیک شد. آقای هاوارد پتانسیل بالایی تو این برند میدید، اما سقف پروازش خیلی بلندتر از مالکان اصلی استارباکس بود. دقیقاً یک سال بعد یعنی سال 1983 شرکت هاوارد رو برای یه سفر کاری و بازدید از یک نمایشگاه میفرسته به شهر میلان ایتالیا. این سفر نقطه عطف تاریخ خرده فروشی قهوه دنیا شد. هاوارد وقتی وارد خیابون‌های میلان شد با یه صحنه خیلی عجیب مواجه شد. متوجه تو هر کوچه پس کوچه یه کافه کوچیک هست که مردم توش جمع شدن، باریستاها اسم مشتری‌ها رو صدا می‌زنن، باهاشون خوشوبش می‌کنن، مردم اسپرسو می‌خورن و با هم گپ می‌زنن و روزنامه می‌خونن. هاوارد اونجا یه ایده بکر به ذهنش رسید که تو مدیریت بیزینس بهش میگن کشف نیازهای پنهان مشتری. اون فهمید مردم ایتالیا فقط برای قهوه خوردن و کافئین به کافه نمیاد، بلکه برای اون حس تعلق و ارتباط اجتماعی میاد. آقای هاوارد شولتز اونجا تئوری معروف مکان سوم رو توی ذهنش تحلیل و پیاده سازی کرد. این تئوری چی میگه؟ میگه زندگی انسان بین دو محیط اصلی تقسیم شده. مکان اول خونه است که توش مسئولیت خانواده رو داریم و مکان دوم محل کاره که توش استرس کار رو داریم. اما انسان ها شدیداً نیاز به یه مکان سوم دارن که یه فضای خنثی باشه، بدون استرس و صمیمی، که بتونن توش ریلکس کنن، با دوستاشون گپ بزنن یا کار شخصیشون رو کنن بدون اینکه مجبور باشن سریعا اونجا رو ترک کنن. هاوارد فهمید استارباکس نباید فقط دونه
خام قهوه بفروشه، بلکه باید مکان سوم مردم رو بهشون بفروشه. یعنی فروختن یک تجربه، اتمسفر و حس خوب، نه فقط یه فنجون مایع سیاه رنگ. هاوارد با کلی ذوق و شوق و ایده از ایتالیا برگشت سیاتل تا این فرایند جدید رو با مالکان اصلی استارباکس در میون بذاره. ایشون بهشون گفت بیایید مغازه ها رو تبدیل کنیم به کافه و به مردم قهوه آماده و اسپرسو بدیم. اما واکنش اونها چی بود؟ کاملا ناامید کننده. مالکان سنتی استارباکس با این ایده به شدت مخالفت کردند. اونها میگفتن بیزینس اصلی ما فروش دونه قهوه است و نمیخوایم وارد کار رستورانداری و خدمات بشیم. این کار تمرکز ما رو به هم میزنه و کلاس کار ما رو پایین میاره. اونها بعد از اصرارهای زیاد آقای هاوارد فقط اجازه دادن یک گوشه از یکی از مغازه‌های دستگاه اسپرسو ساز بذاره که نتیجهش فوق‌العاده بود و مردم صف کشیدن، اما مالکان باز هم لجبازی کردن و گفتن ما این مسیر رو ادامه نمیدیم. آقای هاوارد که دید سقف پروازهای این آدم‌ها خیلی کوتاه و ایده بزرگش داره تلف میشه، سال 1985 از استارباکس استعفا داد و با دست خالی اومد بیرون. هاوارد بعد از خروج خودش دست به کار شد تا کافه‌ای به سبک ایتالیا به اسم ایل جورناله بزنه. اما کار اصلا راحت نبود. اون برای شروع یه بیزینس نیاز به $1,700,000 سرمایه داشت. خودش این پول رو نداشت، پس مجبور شد با بیشتر از 200 نفر سرمایه گذار صحبت کنه. جالب بدونید که 216 نفر کاملا دست رد به سینه آقای هاوارد زدن و بهش گفتن این ایده توی آمریکا اصلا جواب نمیده. آمریکایی عادت ندارن ایستاده قهوه بخورن یا پول زیادی بابت اسپرسو بدن. اما آقای هاوارد ناامید نشد. با اصرار و پشت کار بالاخره سرمایه رو جور کرد و 3 تا کافه خیلی موفق باز کرد و بعد از گذشت 2 سال یعنی سال 1987 یه فرصت تاریخی پیش اومد. مالکان اصلی استارباکس به خاطر مشکلات مالی تصمیم گرفتن کل شرکت و مغازه‌هاشون رو برای فروش بزنن. آقای هاوارد سریع از سرمایه‌گذارای خودش کمک کرد. مبلغ $3,800,000 رو وسط گذاشت و کل شرکت استارباکس رو از اونها خرید و برند خودش رو با اونها ادغام کرد. حالا آقای هاوارد فرمانروای استارباکس شده بود. ایشون برای بزرگ کردن سریع این بیزینس نرفت سراغ روش‌های سنتی، بلکه دست گذاشت روی یه استراتژی عجیب به نام پلاسترینگ یا همون خوشه‌سازی تجاری. حتما دیدید که توی شهرهای بزرگ به فاصله هر 100 متر یه شعبه استارباکس هست، جوری که حتی بوی قهوه‌های هر دو شعبه به هم میپیچه. در علم اقتصاد سنتی همه فکر می‌کنن این کار احمقانه است و شعبه‌ها مشتری همدیگر رو می‌دزدن، اما این یه ترفند علمی برای انحصار بازار بود. استارباکس با این کار اولا هزینه توزیع، لوجستیک و جابجایی مواد اولیه رو شدیداً پایین آورد. ثانیاً کاری کرد که رقبای محلی اصلا نتونن تو اون منطقه مغازه باز کنن، چون کل فضا رو قفل کرده بود. این استراتژی شبیه اینه که شما توی یه میدون شهر به جای یه دونه مغازه 4 تا مغازه کوچیک در 4 طرف میدون باز کنید. اینطوری هر آبری از هر طرف بیاد ناخودآگاه وارد مغازه شما میشه و رقیب هم کلاً حذف میشه. اما شاهکار مارکتینگ استارباکس چی بود؟ تکنیک شخصی سازی رادیکال یا همون نوشتن اسم مشتری روی لیوان ها. این حرکت ساده قوقایی توی روانشناسی مشتری ایجاد کرد. وقتی باریستا اسم شما رو میپرسه و با ماجیک روی لیوان مینویسه، اون لیوان دیگه یه محصول صنعتی تکراری و بیروح نیست. اون لیوان مخصوص شماست و به مشتری حس اهمیت و هویت میده. از اون طرف باریستاها گاهی اسمها رو عمدن اشتباه مینوشتن. همین اشتباهات خنده‌دار باعث میشد مردم سریع از لیوانشون عکس بگیرن و توی شبکه اجتماعی استوری کنن. استارباکس بدون اینکه 1 قرون خرج تبلیغات کنه به کمک خود مردم و با همین مارکتینگ ویروسی میلیاردها بار دیده شد. به این میگن تبدیل کردن مشتری به بازاریاب مجانی شرکت. یه راز بزرگ دیگه تو سیستم توسعه استارباکس مدل توسعه تحت لیسانس هست. در حالی که بیشتر برندهای بزرگ دنیا مثل مکدونالد برای شعبه زدن فرانشیز میدن و مدیریت رو کاملا دست مردم میسپارن، استارباکس تو کشورهای اصلی خودش مثل آمریکا و انگلیس صاحب 100% شعبه است تا کیفیت افت نکنه. اما تو بازارهای سخت و پیچیده جهانی مثل خاورمیانه یا برخی کشورهای آسیایی امتیاز رو به شرکت‌های بزرگ و هلدینگ‌های محلی قدرتمند اجاره میده.
این طرف هم باعث میشه استارباکس بدون اینکه خودش درگیر قوانین کارگری، اجاره مغازه‌های گران قیمت، ترخیص گمرکی یا ریسک های سیاسی بشه، فقط با دادن فرمول، دستورالعمل و برند میلیون ها دلار درآمد خالص و بدون ریسک به دست بیاره. این دقیقاً شبیه اینه که شما فرمول یه حوض مخصوص رو بسازید و به جای اینکه خودتون رستوران بزنید و با کارگر و شهرداری سر و کله بزنید، فرمول رو اجاره بدید به 10 تا فست فود بزرگ شهر و جیره ماهانتون رو بگیرید. اما بزرگترین جهش استارباکس تو سالهای اخیر که غول‌های وال استریت رو شوکه کرد، ورود به دنیای دیجیتال با اپلیکیشن استارباکس ریوارد بود. این اپلیکیشن فقط برای سفارش دادن آنلاین نبود، بلکه یه سیستم هوشمند وفاداری مشتری بود که با هوش مصنوعی علاقه شما رو تحلیل میکرد و الان بیش از 33 میلیون عضو فعال فقط توی امریکا داره. اما راز مالی مخفی این اپلیکیشن چی بود؟ مردم برای اینکه بتونن راحت و سریع سفارش بدن و امتیاز جمع کنن، پولهاشون رو پیش تو کیف پول این اپلیکیشن میریختن. استارباکس متوجه شد میلیاردها دلار پول نقد حدود 1.6 میلیارد دلار در سالهای اخیر از طرف مردم تو حسابش خوابیده که هنوز بابتش قهوه‌ای تحویل نداده. این یعنی استارباکس عملا تبدیل به یه بانک بزرگ بدون بهره شد که با پول پیش پرداخت مشتری‌ها سرمایه‌گذاری‌های کلان میکنه و سود میسازه بدون اینکه به بانک‌ها یا مردم سودی پرداخت کنن. اگه بخوایم کل این مسیر تجاری رو جمع‌بندی کنیم، داستان استارباکس به ما ثابت میکنه که تو دنیای مدرن محصول شما یعنی خود اون قهوه فقط بخشی از قضیه است. بخش اصلی حسیه که به اون مشتری میفروشید و استراتژی‌های هوشمندانه‌ای که پشت کار میذارید. درس‌های استراتژیک این مستند تو 3 تا اصل خلاصه میشه. اول، خلق تئوری مکان. سوم، برای وابسته کردن مشتری. دوم، انحصار بازار و خفه کردن رقبا با استراتژی‌های کلاسترینگ. و سوم، هوشمندی دیجیتال برای تبدیل کردن بیزینس به یک منبع خلق نقدینگی بی‌انتها. این بررسی مستند از فعالیت‌های تجاری استارباکس بود. اگر این تحلیل استراتژیک و علمی براتون مفید بوده، لطفاً همین الان کانال وب24 رو سابسکرایب کنید، دکمه لایک رو بزنید و نظرات خودتون رو تو بخش کامنت ها با ما به اشتراک بذارید. حتما این ویدیو رو برای دوست‌ها و همکاراتون تو حوزه تجارت ارسال کنید. در حال حاضر روی مستند بعدی داریم کار میکنیم و پیشنهاد میکنم زنگوله رو فعال کنید تا به محض انتشار اولین نفری باشید که این تجربه تجاری رو تماشا میکنید و از دستش نمیدید. از همراهی شما خیلی سپاسگزارم. تا ویدیو بعدی زندگیتون سراسر برکت و ثروت و سلامتی.